سلام. شاید برات جالب باشه بدونی که همین تخم کدویی که به عنوان تنقلات میخوریم یکی از بهترین منابع گیاهی برای تامین روی محسوب میشه. اما یه نکته مهم وجود داره. همه اون رویی که روی بسته بندی نوشته شده واقعاً وارد بدن ما نمیشه. چرا؟ بیاین با هم کشف کنیم. روی یا زینک یکی از ریزمغذی‌های حیاتی برای بدن ماست. از تقویت سیستم ایمنی و ترمیم زخم‌ها گرفته تا سلامت پوست، مو و حتی باروری. نیاز روزانه بدن به روی حدود 8 تا 11 میلی گرم هست. حالا سوال اینه، آیا تخم کدو میتونه این نیاز رو به طور کامل پوشش بده؟ هر 100 گرم تخم کدوی خام حدود 7 تا 8 میلی گرم روی داره. یعنی روی کاغذ تقریباً میتونه کل نیاز روزانه رو پوشش بده، اما این فقط ظاهر ماجراست. تخم کدو حاوی ترکیباتی به نام ضد مغذی هاست. مهمترینش فیتاته. فیتات با یون روی باند میشه و نمیذاره به خوبی جذب روده بشه. تانن‌ها، اگزالات‌ها و لکتین‌ها هم نقش دارن، اما فیتات اصلی ترین بازیکنه. نتیجه مقدار زیادی از روی موجود در تخم کدو در دسترس بدن قرار نمیگیره. در حالت خام فقط حدود 10 تا 20% روی موجود در تخم کدو جذب بدن میشه. یعنی از اون 8 میلی گرم نهایتاً حدود 1 میلی گرم واقعاً وارد بدن میشه. خیلی کمتر از چیزی که انتظار داشتیم. خبر خوب اینه که میتونیم این مشکل رو تا حد زیادی حل کنیم. اول با خیساندن دانه ها حدود 20 تا 30% فیتات ها کم میشن. با جوان زنی حتی 40 تا 60% کاهش پیدا میکنن. برشته کردن ملایم هم اثر مثبتی داره. نتیجه جذب روی میتونه تقریباً 2 برابر حالت خام بشه. مثلا در تخم کدوی جوان زده به جای 1 میلی گرم حدود 2.5 تا 3 میلی گرم روی جذب میشه. حالا بذارید یک مقایسه سریع داشته باشیم. گوشت گاو در 100 گرم حدود 12 میلی گرم روی داره و نزدیک به 5 میلی گرم جذب میشه. صدف خوراکی رکورد داره، 60 تا 70 میلی گرم روی که نزدیک به 30 میلی گرمش جذب میشه. در مقابل حبوباتی مثل نخود یا عدس فقط حدود 1/10 تا 2/10 میلی گرم جذب روی دارن. پس میبینیم که تخم کدو در بین منابع گیاهی خیلی خوبه و اما هنوز از منابع حیوانی عقب‌تره. پس چه کار کنیم؟ اگر گوشت یا صدف مصرف میکنید، ترکیب مقدار کمی از اونها با تخم کدو بهترین انتخابه. اما اگر گیاهخوار یا وگان هستید، لازم تخم کدو رو خیسانده، جوانه زده یا برشته ملایم مصرف کنید. همراه کردنش با منابع ویتامین C مثل لیمو یا فلفل دلمه‌ای هم جذب روی رو بیشتر میکنه و البته یادتون باشه که چای و قهوه بلافاصله بعد از وعده جذب رو کاهش میدن. تخم کدو منبع عالی روی هست، اما نه در حالت خام و دست نخورده. با کمی تغییر در روش آماده سازی و ترکیب هوشمندانه با بقیه مواد غذایی میتونید بیشترین بهره رو ازش بگیرید و نیاز بدن به روی رو تا حد زیادی تامین کنید. پس دفعه بعد که سراغ تخم کدو رفتید، یادتون باشه راز اصلی در نحوه مصرفشه. اگر این ویدیو براتون مفید بود، یادتون نره لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید.